جناب آقای الکس‌زاده موضوع بحث خودشون رو درباره بدنمندی و بنیان اصطلاحی سیاست رو توضیح دادن. حالا من در محضر اساتید محترم هستیم تا نظراتشون. من خیلی تشکر میکنم تشکر میکنید. درست که دور شد نمیدونم کارهای اداری و اینا. وقتی که میخونم یه کار سیتواسیونیستی کردم با سمینار دولوز درباره سینما، در واقع ایده هاشو دزدیدم، ایده های سخنرانیش، برای اینکه متنم همون سجن‌تر باشه، همین که وجه بهتری داشته باشه. از روی متن میخونم که حاشیه نرم و بتونم مباحثی که مد نظرم هست رو بگم. ببخشید. این استرس‌های اول پایان نامه که ایجاد کردن اون آرامش شما رو ممکنه تحت تاثیر هست. ولی ما صبر می‌کنیم باهاش. سایدی آبی هم بکنید من. من دانشگاه آرامش رو ایجاد کنه ولی متاسفانه نداشت. حضور 10 دقیقه از کارش آورده دیگه. 10 دقیقه ما زدیم. من 30 دقیقه میتونستیم از معمولا بچه‌ها معمولا یک هفته زودتر میارم و کارشون انجام اصلا که این نه خوش آمده. مایلم پرسش هایی مطرح کنم و از شما و خودم بپرسم که شما دقیقاً چه کار میکنید وقتی کارتان به اندیشه سیاسی مربوط میشه. این که من چه کار میکنم وقتی به اندیشه سیاسی میپردازم. پاسخی که برای این پرسش ارائه خواهم داد موضوعی را مشخص خواهد کرد که بر اساس آن و حول و حوش آن امکان گفتگوی ما با یکدیگر فراهم می‌شود. برای مشخص‌تر شدن منظورم از این پرسش باید آن را به صورت مناسب‌تری مطرح کنم. ایده داشتن در اندیشه سیاسی به چه معناست؟ ایده می‌تواند مربوط به نقاشی، فلسفه، جامعه شناسی، ادبیات، سینما یا اندیشه سیاسی باشد. هر ایده فارغ از اینکه به چه ساحتی تعلق دارد یک امکان است. امکانی برای صورتبندی چیزی درون یک ساحت خاص و با توجه به موضوع جلسه امروز باید بگویم امکانی مربوط به چیزی که به عنوان اندیشمندان سیاسی یا حداقل اساتید و دانشیار اندیشه سیاسی به آن مشغول هستیم. که اندیشه سیاسی درست مثل همه ساحت‌های دیگر علم محتوای خاص خودش را دارد. آن چیزی که امکان گفتگوی ما با یکدیگر در مقام کسانی که کارشان اندیشه سیاسی است را فراهم می‌کند همین محتواست. و به نظر من کار اندیشمندان سیاسی ابداع و آفرینشگری مفاهیم پیرامون امر جمعی است. ابداع یا آفرینشگری مفاهیم را نباید کار دل بخواهی اندیشمند سیاسی، سینماگر، نقاش، فیلسوف یا هنرمند به حساب بیاوریم. اندیشیدن درباره امر جمعی درست مانند کار همه اینها باید بر پایه یک ضرورت انجام شده باشد. ضرورتی که به آفرینش منتهی می شود. ما درست به خاطر ادعای من درباره آفرینش هم است که اینجا گرد آمدیم و بناست پیرامون این آفرینشگری صحبت کنیم. اگر به ژیلدروز برگردیم می‌بینیم که چطور یک آفرینشگر کسی نیست که برای لذت کار کند. او آن کاری را انجام می‌دهد که مطلقاً به آن نیاز دارد. این مانند این است که بگوییم یک اندیشمند سیاسی یا در مورد خود من دانشجویی که کارش اندیشه سیاسی است، تکنیک‌ها، روش‌ها و موارد دیگری که در اختیارش دارد را برای پاسخ دادن به چیزی که مطلقاً به آن نیاز دارد به کار می‌گیرد. آفرینش مفاهیمی نیاز دارد به کار می‌گیرد. بر همین اساس است که من از پدیدارشناسی اصطلاحی ادموند هوسل مفاهیم معنا، کنش رویاوردی و مفهوم بسیار با اهمیت زیست‌جهان را به کار گرفتم تا شاید بتوانم روایتگر فهمی از مفهوم امر سیاسی باشم که طبق آن ضمن دفاع از سیاست در یک قرائت مبناگرایانه امکان جدیدی از زندگی و عمل سیاسی را به خوانندگانم پیشنهاد کردم.
اهمیت زیست جهان در این رساله در نقشی است که بناست به عنوان مبنای هستی شناختی سیاست مانند هر علم یا دانش تعاملی دیگری بر عهده بگیرد. بدین ترتیب معلوم می شود که موضوع ما در این بحث و آن چیزی که این جلسه برای صحبت کردن پیرامون آن تشکیل شده است چیزی نیست جز مفهوم امر سیاسی و همانطور که از عنوان رساله مشخص است مقدمه‌ای پدیدار شناختی درباره این مفهوم که به اعتبار بدن و بدنمندی ایگوها از مجرای کنش‌های مقوله‌ای رویاوردی و معنابخش و البته بین سوبژکتیو آنها صورت بندی شده است. در فهمی که من از هستی شناسی دارم، هستی شناسی بر مطالعه درباره چیز آنگونه که در کنش‌های روی آوردی معنابخش ایگو یا مجموعی از ایگوها داده شده است دلالت می‌کند. بر چنین مطالعه‌ای بر اساس پدیدارشناسی استعلایی ادموند هوسل مطالعه درباره مفهوم ابجکتیویته خواهد بود. ابجکتیویته عبارت است از مجموعه‌ای از روابط بین سوبژکتیو که درون آنها جهان به مثابه محتوای رویاوردی کنش‌های حاضرساز و رویاوردی یک بین‌ذهنیت حاضر می‌شود. این حاضرسازی بین سوبژکتیو رویاوردی چیزی را پدید خواهد آورد که از آن به عنوان طبیعت رویاوردی یاد می‌کنیم یا آنطور که برخی از مفسران ادموند هوسل گفتند واقعیت استعلایی. ابجکتیویته در مقام واقعیت استعلایی زیسته شده توسط یک بین‌ذهنیت در رویکرد طبیعی ساخته می‌شود. این معنایی ندارد جز این که بگوییم ابجکتیویته در مقام بداهت اولیه جهان یک هستی پیشا تعاملی و به همین اعتبار مبنای هستی شناختی هر دانش تعاملی یا به بیان روشن‌تر همه علوم دیگر است. بنابراین و در مرحله اول باید مشخص شده باشد که بحث درباره هستی شناسی بحث پیرامون معنای رویاوردی در مقام محتوای کنش‌های رویاوردی مقوله‌ای ایگو یا مجموعه‌ای از ایگوهاست که واقعیت آنها را به مثابه واقعیت استعلایی برمی‌سازد. تعلق داشتن به یک جماعت بین سوبژکتیو یعنی مشارکت داشتن در مجموعه‌ای از کنش‌های حاضرساز بین سوبژکتیوی که جهان را به یک صورت خاص حاضر می‌سازد. و این معنایی ندارد جز این که بگوییم چون این تعلقی در بنیان خود هویت ساز است. یعنی ما بدون این که بدانیم یا اگر بهتر بگویم بدون این که اراده کنیم از پیش و به اعتبار کنش‌های مقوله‌ای نیندیشیده ما در درون یک جماعت زیست می‌کنیم. به آن تعلق داریم و در افق‌های امکانی آن نسبت به جهان روی می‌آوریم. یا اگر شما ترجیح می‌دهید نفس انسان بودن یک در مقام هویت جمعی ویژه بودن است که درون و در افق‌های امکانی آن زیست می‌کنیم و به جهان روی خواهیم آورد. چون این تعلقی در بنیان خود به طور سیاسی متعلق بودن است. یعنی یعنی ما به طور گریزناپذیری هستی‌های سیاسی هستیم. چه نسبت به آن آگاهی تأملی داشته باشیم و چه از این مسئله به طور تأملی آگاه نباشیم. گفتم که بحث درباره هستی شناسی بحث در باب معنای رویاوردی استعلایی و همپیوندهای منطقی آن است که عبارتند از ایگو، کنش‌های مقوله‌ای و رویاوردی او، زیست جهان و مسئله خو کردن یا ساکن شدن در جهان به اعتبار نهادهای مادی و روانی ویژه‌ای که عناصر اصلی تشکیل دهنده هویت جمعی یک مایه استعلایی را شکل می‌دهند. با این وجود هنوز مشخص نکردم که منظور من از هستی شناسی سیاسی چیست. در پدیدارشناسی استعلایی ادموند هوسل بر اساس فهم من مفهومی وجود دارد که در این جا به کار ما می‌آید. هستی شناسی منطقه‌ای بر ابجکتیویته های دانش های تأملی یا همون علوم دلالت دارد.
هستی شناسی منطقه‌ای مفهومی است که بر پایه ابجکتیویته‌های طبیعی بنیان گذاشته شده، یعنی ابجکتیویته‌های طبیعی مبنای هستی شناسی‌های منطقه‌ای هستند. بدین ترتیب یک قرائت پدیدارشناسانه استعلایی از امر سیاسی که بنا دارد به پدیدارشناسی ادموند هوسر وفادار باشد، ضرورتاً باید قرائتی مبناگرایانه به حساب بیاید که بر دانش پیشا تئوری که تولید شده در رویکرد طبیعی بنیان گذاشته شده است. همینطور هر دانش تأملی محصول کنش‌های رویاوردی ایگوهایی است که در مقام پژوهشگران و اندیشمندان آن دانش خاص جهان را تحت رویاوردهای مخصوص به آن دانش حاضر می‌سازند، یا اگر دقیق‌تر بگوییم معنا می‌بخشند. علم سیاست نیز از این قاعده مستثنا نیست. بدین ترتیب بحث درباره هستی شناسی سیاسی بحث درباره یک جور ابجکتیویته منطقه‌ای بنیان گذاشته شده بر ابجکتیویته طبیعی است. این معنای نخواهد داشت جز این که بگوییم هستی شناسی سیاسی مطالعه درباره شیوه‌های حاضرسازی، مطالعه درباره شیوه‌های تأملی بالفعل یا بالقوه حاضرسازی جهان در افق امکانی یک بین سوبژکتیویته است. یعنی هستی شناسی سیاسی عبارت است از یک ابجکتیویته منطقه‌ای که درون آن و به اعتبار کنش‌های تأملی ایگو یا مجموعه‌ای از ایگوهای اندیشه ورز جهان طبیعی به عنوان جهان سیاسی معنا می‌یابد، یا اگر دوست داشته باشید حاضر می‌شود. اما این مسئله را چطور می‌توانیم در آثار اندیشمندان و سیاسی نویسان و فیلسوفان سیاسی نشان بدهیم؟ از طریق مراجعه به مفهوم پایدیا در یونان باستان. ورنر یگر برای ما توضیح داده است که چطور پایدیا را باید به عنوان مکانیسم شکل بخشی بر سیرت انسان در نظر بیاوریم. کاملا مشخص است که پایدیا در این تعبیر مفهومی سیاسی است. مفهوم پایدیا بر چه چیزهایی دلالت دارد یا متضمن چه چیزهایی است؟ تصور پایدیا متضمن از پیش فرض گرفتن وجود تربیت شوندگان، تربیت کنندگان، الگوی تربیت و محصول نهایی فرایند پایدیاست که من آن را هویت سیاسی مطلوب و نهایی فرایند و نهایی تربیت شوندگان می‌نامم. همینطور قصد تأملی یکی از عناصر اساسی پایدیاست. درباره و در تعریف سیاست زیاد شنیدیم که چیزی نیست جز کار دولت، کاری که انجام دادن آن ممکن نخواهد بود جز با در اختیار داشتن حق انحصاری استفاده از زور مشروع. بر اساس آنچه تا اینجا گفتم، کار دولت همین پایدیاست، یعنی مداخله در زندگی پیشا تأملی اعضای یک با هم بودن تحت هدایت یک جور قصد یا نیت تأملی برای شکل دادن به جهانی که حاکمان آن را مناسب می‌دانند. برای همین است که می‌بینیم در افلاطون یک جور نظام پیچیده تربیتی برای شکل دادن به سیرت اهالی شهر وجود دارد که بر پایه شناسایی استوار شده است. همین مسئله در ارسطو نیز مشاهده می‌شود. دولت ارسطویی وحدتی از با هم بودن‌های مختلف است. هر کدام از این با هم بودن‌ها بر اساس هدف یا غایتی خاص شکل گرفتند. اولین این واحدها خانواده است و از آنجایی که هر خانواده بخشی از دولت است و با عنایت به این که فضیلت جزء باید در ارتباط با فضیلت کل تعریف شود، لازم است که تربیت کودکان و زنان با توجه به صورت قانون حاکم بر دولت انجام پذیرد. این معنایی ندارد جز این که بگوییم واحد اصیل برای ارسطویی دولت است. قانون خیر عمومی را مشخص کرده و تربیت باید متناسب با خیر عمومی که خیر واحد اصیل است صورت بگیرد. دوستی برای ارسطو که بنمایه اصلی خودش را در شکلی از دوستی برای ارسطو که بنمایه اصلی تشکیل دهنده یک با هم بودن یا به عبارت بهتر یک واحد سیاسی است، خودش را در شکلی از خو گرفتن با جهان که مطابق خیر مشترک است نشان می‌دهد و درون آن بیرونیت پیدا می‌کند.
در سیاسی نویسان جمهوریخواه نیز با همین نسبت میان تربیت در مقام شکلی از حاضرسازی جهان که با هدف سامان دادن به یک واحد و هویت سیاسی بر اساس مداخله قصدمندانه در زندگی پیشاتحملی یک با هم بودن صورت می‌گیرد مواجه بود. جمهوری‌های ایتالیایی واحدهای سیاسی مستقلی بودند با قوانین و حق انحصاری در قانونگذاری. تعلق داشتن به آنها محتوای هویت سیاسی اعضای جمهوری را تعیین می‌کند. به بیان ویرولی، جمهوری نه یک مؤسسه انتفاعی بلکه یک شیوه زندگی جمعی است که هدفش تضمین کرامت شهروندانش است. در اینجا نیز قانون چیزی نیست جز الگو و راهنمای مداخله در زندگی شهروندان و اصل هویت بخش هر جمهوری در مقایسه با جمهوری‌های دیگر. در اینجا نیز ابجکتیویته سیاست به معنایی که پیشتر گفتم مبتنی بر یک جور نظام تربیتی است که توسط قانون و فرایندهای قضایی حفاظت می‌شود. همین فهم از هستی شناسی را به معنای شناسایی و عقل و همین فهم از معنای شناسایی از هستی شناسی سیاسی در معنای شناسایی و عقل مشروط شده همین فهم از هستی شناسی به معنای شناسایی و عقل مشروط شده در ماکیاولی و اصحاب قرارداد و اندیشمندان سیاسی دیگر تا پیش از کارل اشمیت قابل شناسایی است. بر این اساس ابجکتیویته سیاست بر تصمیم گیری درباره محتوای آن وحدتی که هویت سیاسی را تشکیل می‌دهد دلالت دارد. وحدتی که از یک با هم بودن واحد سیاسی می‌سازد. در واقع این تصمیم حاکم و نفس تصور وجود چنین تصمیمی است که یک با هم بودن را به واحد سیاسی تبدیل می‌کند. در میان فیلسوفان و اندیشمندان سیاسی قرن 20 گرامشی بیش از هر کس دیگری به این فهم از امر سیاسی نزدیک است. بنیان آنتاگونیستی سیاست برای آنتونیو گرامشی بر فاصله رفع نشدنی میان دو شیوه مختلف زندگی استوار شده است که هر کدام به اعتبار تجربه اعضای طبقات مختلف اجتماعی از واقعیت‌های ماتریالیستی زندگی روزمره‌شان سامان یافته است. نزاع بنیادین درون جامعه مدنی برای گرامشی نزاع درباره ادعاهایی است که این دو شیوه متفاوت از زندگی نسبت به جهان دارند. این مانند این خواهد بود که بگوییم دو شیوه متفاوت از حاضرسازی جهان که بر پایه تجربه ماتریالیستی اعضای هر طبقه تولید می شود وجود دارد که در تعارضی بنیادین با یکدیگرند. این تعارض مبنای سیاست در گرامشی است و توجیه کننده ضرورت آن در اندیشه او. یعنی در گرامشی جهان به اعتبار مناسبات ماتریالیستی حاکم بر زندگی اعضای هر طبقه است که برای ایشان حاضر می شود. این تعلق طبقاتی به شیوه های گوناگون زندگی است که در گرامشی پایه بنیادین بر سازنده هویت سیاسی است. مفهوم امر سیاسی تا اینجا بر شکلی از دخالتگری در جریان زندگی روزمره با هدف تولید معانی جمعی دلالت داشته است که شکلی از خو گرفتن در و با جهان را ممکن می‌سازد. انحصار تعیین محتوا و شکل معانی بیرونیت پیدا کرده در یک با هم بودن در اختیار هیئت حاکمه و دولت است. بر همین اساس است که در صورتبندی نهایی مفهوم امر سیاسی در اشمیت مفهوم امر سیاسی بر مفهوم دولت دلالت دارد. دولت هویت بنیادین نیست که هر کس به اعتبار تعلق داشتن به آن وجود معناداری پیدا می کند. اگر مسئله بحران در ادمون حسین را در نظر بگیریم می توانیم ادعا کنیم که دولت نقطه ارشمیدسی سیاست است. مفهومی که به طور ویژه بعد از ماکیاولی هستی شناسی سیاسی حول و محور آن سازمان یافته است. نقطه بنیادین که هر چیز و هر کس به اعتبار نسبتی که با آن برقرار می کند است که وجود دارد.
من این مداخله تأملی و قصدمندانه در امکانات افقی یک با هم بودن، به نظر من این مداخله تأملی و قصدمندانه در امکانات افقی یک با هم بودن است که زمینه ساز بحران در سیاست است. یک راه گریز از این بحران در میان اندیشمندان و نظریه پردازان سیاسی همواره پناه بردن به شکلی از صورتبندی ضد مبناگرایانه از سیاست است. مبناگرایی مورد نظر من در قرائتی که از مفهوم امر سیاسی و در پیوند با مفاهیمی مانند معنای رویاوردی، ابجکتیویته طبیعی و رویاوردی‌های مقوله‌ای بین سوبژکتیو پیشنهاد می‌کنم، مفهومی است که در بن کرده است فهمید. من مفهوم آگونیست را صرفاً برای گشوده گذاشتن امکان گفتگوی نیندیشیده و بین سوبژکتیو میان تجربه‌های رویاوردی مردانه و زنانه، یا بهتره بگم مؤنث و مذکر، در مقام عناصر بنیادین تشکیل دهنده ابجکتیویته‌های طبیعی و هستی شناسی‌های منطقه‌ای بنیان گذاشته شده بر روی آنها به کار بردم. در پایان بحث باید مشخص کنم که فهم من از امر سیاسی، ایده دولت بر اساس فهم من از امر سیاسی، ایده دولت ملت در همه صورت‌های دموکراتیک یا غیر دموکراتیکش در مقام نهادهایی که اولا اصل راهنمای هویت سیاسی و مبنای هستی شناسی سیاسی هستند، به مسابقه عامل بحران شناسایی خواهد شد. من از سیاست در مقام شیوه‌هایی از با هم بودن که نتیجه منطقی اشتراک در تجربه رویاوردی بین سوبژکتیو مقوله‌ای هستند دفاع می‌کنم. کنش‌های رویاوردی مقوله‌ای که معنای رویاوردی مشترکی را به صورت زیست‌جهان‌های متمایز از هم در پایه یک جور آگونیسم جنسی برمی‌سازند. بدین ترتیب واحد سیاسی برای من یک جور بین سوبژکتیویته استعلایی خودبنیان است که در مقام افق امکانی گشوده جهان پیرامون و طبیعت پیش تحملی اعضایش به حساب می‌آید. خیلی ممنونم که گوش دادین. ببخشید اگر یک کمی بحث خوندم فرصت نکردم که توضیحش کنم. تموم شد. اضافه توضیح داری اضافی؟ نه اگر از شما محترم سوالی داشتم من